سلام، من فلور هستم. امروز میخوام بهتون طرز تهیه یک کتلت خیلی خوشمزه رو یاد بدم. خیلی خوب. اینجا من دو نوع گوشت دارم، گوشت بیف و گوشت ترکی. گوشت بیف من هر کدوم 1 پونده، در حدود 9% چربی داره و گوشت ترکی من 99% فت فریه. و تمام این چیزا هم که میبینین یکی یکی من داخل این گوشت میریزم. خوب اینو مخلوطش میکنم، 10 دقیقه صبر میکنم که خودشو بگیره و بعد شروع میکنم به سرخ کردن. پارسلی، گرین آنین، پیازچه، هویج، سیب زمینی با یه دونه فلفل تند که من آبشو گرفتم بهتون نشون دادم به چه صورته. پیاز، نمک، دارچین، فلفل سیاه، پودر گشنیز، پارمیژان چیز، bread crumb، ووشتر ساس and زعفرون آب شده. من یه مقدارش رو نگه میدارم، وقتی که میخوام سس درست کنم ازش استفاده میکنم. خب و 2 تا تخم مرغ، 1 2 تا. حالا من اینو خیلی خوب قاطی میکنم و بعد میذارم یه چند دقیقه، 10 دقیقه بمونه. خب حالا من اینو کاملا به همش زدم، مخلوطش کردم، تقریبا یه چند دقیقه که خودشو خوب بگیره بعد شروع میکنم به سرخ کردن. الان من یه مقدار برد کرامب میریزم روی این وکس پیپرم. وقتی که گوشت رو میذارم گوشت نمیچسبه. کتلت هایی که از این مواد من به دست اومد در حدود 12 تا نسبتاً کتلت درشته. حالا یه مقدار من روغن هست انگور میریزم. زیاد من کتلت توش نمیندازم، 3 یا 4 تا. اوکی. من حدود 3 تا از این کتلت ها رو میندازم، شایدم 2 تا. ببینم جا دارم. آره فکر میکنم جا دارم برای
3 تا. یک دیگه من میندازم توش. مواظب باشید که خودتون رو نسوزونید. همین با حرارت کم این میپزه برای خودش. خیلی خوب. الان من اینو برگردوندم، فکر میکنم یه 5-6 دقیقه دیگه اون طرفش هم سرخ میشه و شروع میکنم که بقیه ها رو آماده بکنم. خیلی خوب. الان من کتلتم حاضره و آخرین کتلتم رو برمیدارم. حالا شما این کتلت رو میتونید به همین صورت بخورید و یا اینکه با سس. اوکی، من توی همین تابه یه مقدار کره میریزم و یک قاشق غذاخوری هم رب. رب یه کمی من سرخش میکنم با این کره. و مقدار از همین گوجه ها رو این بغل میذارم. یک لیوان آلموست یه لیوان آب گرم میریزم. از همون ادویه‌هایی که من برای کتلتم استفاده کردم همه‌شو من مخلوط کردم، تقریبا یک قاشق چایخوری شد. اینم من میریزم و اون زعفرانی هم که گفتم اضافه گذاشتم اونم من قاطیش کردم و یه چند تا از این کتلت ها رو من میذارم این تو. یه تقریبا چند دقیقه میپزه. فکر میکنم 3 تا باشه کافیه اینجا. اوکی. یه حدود 5-6 دقیقه من میذارم این با سس بپزه و من در این همون موقع که من این کتلت ها رو سرخ میکردم در حدود یه مقدارم ویجیتبل استیم کردم، پختم. هر چی که دوست داشتین شما میتونین بپزید، حالا آب پز بکنید یا به هر صورتی که دوست دارید میتونید آماده بکنید و با این کتلت اونو سرو بکنید. کتلت ها حاضر شد. من یه مقدارش رو به همین صورت خشک نگه داشتم و یه چند تاشم با سسی که بهتون نشون دادم اونو من آماده کردم. خب حالا من یه مقدار از این کتلت های خیلی خوشمزه رو تست میکنم ببینم چطور شده. فوق‌العاده خوشمزه است. مرسی که برنامه امروز رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار تا برنامه آینده.